سلام، خوش اومدید به قسمت دوم از دوره جامعه ساخت اپلیکیشن و بازی اندروید بدون کدنویسی. من مهدی حبیبی زاده هستم و توی این قسمت قراره به این بپردازم که مزایا و معایب ساخت اپلیکیشن اندرویدی بدون کدنویسی چیا هستن. امیدوارم که مطالب که ارائه میشه به درتون بخوره. خب اولین مزیتی که میشه برای این روش مثال زد اینه که خیلی سریعه. یعنی شما بدون اینکه دانش قبلی داشته باشی، به زبان برنامه نویسی مسلط باشی، خیلی ساده توی یک محیط خیلی ساده میای هر امکاناتی که خودت دوست داری و هر محتوایی که خودت دوست داری رو جایگذاری میکنی و سریع اپلیکیشن تو میسازی. این چیزیه که اگر شما بخواید با کد نویسی انجام بدید باید حداقل 1 ماه وقت بذارید و یک زبان برنامه نویسی رو یاد بگیرید و بعد هم با کلی چالش و دست و پنجه نرم کردن با باگ‌های مختلفی که توی برنامه‌نویسی به سراغتون میاد تازه به اون اپلیکیشنی که بدون کد نویسی خیلی راحت ساختید برسید. مزیت دوم که می‌خوایم بهش اشاره کنیم اینه که امکان تعریف محتوا، امکان تغییر رنگ، امکان اضافه کردن عکس، ویدیو و اینها توی اپلیکیشن سازها به راحتی وجود داره و شما بدون اینکه دردسر خاصی رو تحمل کنید هر جایی که خواستید رنگی رو تغییر میدید، هر جایی که خواستید محتوایی رو اضافه میکنید و هیچ مشکلی براتون نداره. البته این امکان توی همه اپلیکیشن سازها وجود نداره ولی امکانیه که در دسترسه. یعنی شما با اپلیکیشن سازها میتونید تا این حد شخص سازی رو انجام بدید. و اما مزیت مهمی که وجود داره اینه که هزینهشون خیلی کمه اپلیکیشن سازها یا کلا رایگانن و این چیزیه که شما اگه بخواید یک اپلیکیشن رو بدید بیرون براتون بسازن خیلی قیمت بالایی ازتون دریافت میکنن برای ساختن اون اپلیکیشن و یا اینکه اگر خودتون بخواید روی یک زبان برنامه‌نویسی مسلط بشید و بعد اپلیکیشن رو بسازید کلی زمان باید بذارید برای اینکه اون زبان رو آموزش ببینید و بعد برای مسلط شدنش هم باید خیلی زمان بذارید تا مسلط بشید و بعد شما فرض کنید این همه وقت گذاشتید، این همه مطمئنا هزینه دادید برای آموزشتون تا بتونید یک اپلیکیشن محتوا محور خیلی ساده درست کنید و برای همین این ویژگی رو دارن اپلیکیشن سازها که خیلی معمولا ارزون قیمتن نسبت به برنامه نویسی و گاهن هم رایگان هستن بعضی از اپلیکیشن سازها. مزیت بعدی که وجود داره ساخت اپلیکیشن بدون دانش فنی و بدون نیاز به کد نویسیه. خواهشاً اینو دست کم نگیرید و فکر نکنید خیلی چیز ساده ایه که شما بدون کد نویسی دارید که اپلیکیشن رو میسازید. کلی آدم خفن اومدن نشستن زحمت کشیدن ساعتها و شاید ماهها، شاید که نه حتما ماهها وقت گذاشتن تا پلتفرم هایی رو بسازن که شما بدون کد نویسی اپلیکیشن یا بازی خودتون رو بسازید و قدردان این موضوع باشید که بدون اینکه وقت بذارید و ساعت‌ها و ماه‌ها با کدهای مختلف کلنجار برید یا اینکه برید بیرون و براتون کد نویسی کنند، خودتون راحت بالا سر پروژه هستید و دارید هر امکانی که می‌خواید اضافه می‌کنید، هر محتوایی که می‌خواید اضافه می‌کنید و با توجه به سلیقه شخصیتون یک اپلیکیشن اندرویدی رو میسازید و خیلی این اتفاق ارزشمندیه. حالا برسیم به معایبش. یکی از معایب بزرگی که وجود داره اینه که قالب‌هایی که شما داخلش اپلیکیشن رو میسازید قالب‌های یکسانی هستن و مطمئناً هزاران نفر میان و با اون اپلیکیشن سازی که شما دارید باش کار میکنید اونها هم اپلیکیشن خودشون رو میسازن و اینکه 1000 تا اپلیکیشن شبیه به هم داشته باشیم چیز جالبی نیست معمولا در دنیای اندرویدی ها. مثلا فرض کنید وارد یک مارکت اندرویدی میشید و میخواید یک اپلیکیشن رو دانلود کنید. اپلیکیشن رو دانلود کنید یک ظاهری داره و باش کار میکنید. بعد از مثلا 2 ساعت نیاز به یک اپلیکیشن دیگه دارید و میید دانلود کنید داخل کافه بازار و ظاهرش میبینید دقیقاً شبیه به اپلیکیشن اوله. خب این اتفاق جالبی نیست برای کاربر که ببینه این همه اپلیکیشن شبیه به هم وجود داره و برای شما هم جالب نیست که شما و شاید رقیبانتون اپلیکیشن هایی داشته باشید که لحاظ ظاهری با هم شباهت های زیاد دارن. مورد بعدی عدم امکان توسعه و شخصی سازی. شخصی سازی و توسعه تو این اپلیکیشن ها یک محدودیتی دارن.
بالاخره شما به سورس اصلی و کدهای این اپلیکیشن ها دسترسی مستقیم ندارید و نهایتاً تحت امکانات یک اپلیکیشن ساز هستید که یه سری امکانات به شما میده و بیش از اون نمیتونید کاری انجام بدید، مگر اینکه با تیم پشتیبان اون اپلیکیشن ساز تماس بگیرید و بگید مثلا این امکان سفارشی سازی شده رو به اپلیکیشن من اضافه کن و شما به صورت مستقیم داخل اپلیکیشن ساز نمیتونید همه کار رو انجام بدید و مطمئنا همه امکاناتی که شما توی ذهنتون دارید رو اون برنامه‌نویس اپلیکیشن ساز به ذهنش نرسیده که به اپلیکیشن ساز خودش اضافه کنه. یکی از مشکلاتی که وجود داره توی این جور برنامه‌ها مالکیت مشترکه. یعنی شما اومدید با استفاده از یک ابزاری، یک پلتفرمی به نام اپلیکیشن ساز یا بازیساز اندروید یک اپی رو ساختید و این اپ هم تحت مالکیت و ساخت شما قرار داره و هم تحت مالکیت اون اپ ساز. و حالا بعضی از اپلیکیشن سازها هستن که این مالکیت رو به شما میفروشن، یعنی میگن شما در ازای پرداخت فلان مبلغ حقوق کامل این اپلیکیشن رو در اختیار میگیرید، وگرنه اگر مثلا این مبلغ رو ندید لوگوشون رو مثلا پایین اپلیکیشن شما میزنن که شاید اتفاق خوشایندی برای شما نباشه. و موردی که واقعا مورد دردناکه، شما این همه وقت بذار، حوصله به خرج بده، محتوا داخل اپلیکیشنت بذار، بعد که اپلیکیشن ساخته میشه و میخواید توی مثلا کافه بازار یا مارکت منتشرش کنی، از طرف مارکت بهت پیام میدن که شما به دلیل محتوای اپلیکیشن یا مثلا موارد فنی اپلیکیشن پذیرفته نشده. این خیلی مورد مهمیه و اینجاست که مشخص میشه که شما باید از اپلیکیشن سازی استفاده کنید که قبلا امتحانشو پس داده. یعنی چک کنید که قبلا آیا با این اپلیکیشن ساز اپی داخل کافه بازار یا مارکت مثلا قرار داده شده یا نه و با استانداردهای این مارکت ها همسان هستن، یه جورایی چی میشه گفت، قوانین اونها رعایت میکنند یا نه. چیزی که خیلی مهمه در کنار کار فنی درست و اینکه بستر اپساز شما بستر درست و مطمئنی باشه، اینه که محتوای درست حسابی داخل اپلیکیشنتون وجود داشته باشه و اینه که اهمیت همون شناسایی نیاز و ایده درست حسابی رو چند برابر میکنه. برای همین توجه داشته باشید که ایده‌ای که برای ساخت اپلیکیشن انتخاب میکنید ایده‌ای باشه که واقعا ارزش ساخت اپلیکیشن داشته باشه، واقعا کاربرها برای رفع اون مشکلشون، برای اون رفع اون نیازشون به اون کافه اندرویدی مراجعه کنن و اپلیکیشن شما رو دانلود کنین. اینقدر اون نیاز درستی باشه، یعنی شناسایی شما درست باشه و محتوایی که داخل اپلیکیشنتون گذاشتید محتوای درستی باشه که واقعا اون مارکت اندرویدی بفهمه که واقعا این اپلیکیشن مخاطب داره و اگر داخل مارکت خودش به انتشار برسونه کسی هست که اونو دانلود کنه. این محتوا خیلی موضوع مهمیه. و در آخر نظرتون رو بگید، به نظر شما دیگه چه مزایا و معایبی میتونن داشته باشن سیستم های اپلیکیشن ساز و چقدر به نظرتون محدودیت دارن، چقدر امکان داره در آینده این محدودیت هایی که دارن برداشته بشه و به سیستم های جامعه تری تبدیل بشن و چقدر احتمال داره کلا این سیستم ها نابود بشن و همه چیز برگرده به دوران برنامه‌نویسی. خیلی دوست دارم که نظرتون رو بگید و با هم دیگه در این مورد صحبت کنیم.